دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. امروز می‌خوایم دلایل اعتیاد شعرا و نویسنده‌ها و در کل مشاهیر معاصرمون رو بررسی کنیم. اسم این ویدیو دلایل اعتیاد مشاهیر معاصر. وقتی زندگی برخی از مشاهیر ادبی و هنری همعصر خودمون رو مرور می‌کنیم، به یک پدیده عجیب و خانمانسوز برمی‌خوریم. از هدایت نویسنده نیما، شهریار و شاملوی شاعر تا داریوش خواننده و دیگران، همه به نوعی سالها و برخشون تا آخر عمر درگیر این بلای خانمانسوز بودند. هر کدوم به نوعی و بهانه‌ای درگیر این بلا شدند. در این بین نحوه اعتیاد داریوش اقبالی خواننده یک استثناست. تابستون سال 1356 تو کاوار خرم، وقتی داریوش در حال اجرای ترانه بود، زن جوانی به نام مریم محمدی با حمله به داریوش به صورت اون اسید پاشید و داریوش برای درمان چند وقتی در بیمارستان بستری بود. برای کاهش درد بهش مورفین تزریق میشد و تکرار و ادامه این درمان بهونه و مقدمه‌ای بود برای شروع اعتیاد داریوش اقبالی به مواد مخدر. به گفته خود داریوش، تا قبل از این ماجرا آشنایی زیادی با مواد مخدر نداشته. اما داریوش اقبالی چند دهه بعد با تأسیس بنیاد ترک اعتیاد آینه، هم خودش و هم ده‌ها هزار معتاد رو به زندگی سالم برگردوند و سمبل مبارزه با اعتیاد و به نوعی بانی ترک اعتیاد خیلی از مردم معتاد ایران شد. اما اعتیاد بین هنرمندان قدیمی در اون روزگار به نوعی پرستیژ به حساب می اومد. اینو ما نمیگیم. کسی میگه که با اکثر اون آدم‌ها دمخور بوده. وقتی از هوشنگ ابتهاج پرسیدن که چرا شاعران دوران شما معتاد بودن، گفت اصلا یه روزی از لوازم هنرمندی این بود که تریاکی و هروئینی و دائم الخمر باشی. تلقی از هنرمند این بود. از این نظر من دارای همه این شرایط نبودم. باز من سیگار میکشم که سیاوش کسایی همین سیگار رو هم نمیکشید. شاید باورش براتون دشوار باشه، اما برای اینکه هنرمند به حساب بیای میباید شلخته و آشفته حال بودی. هنرمند کتش رو روی دوشش میانداخت و یا دست یا هر دو دستش رو از آستین کتش بیرون می آورد. هر کار باید میکردی تا غیر عادی جلوه کنی. یه جور تظاهر به لاابالیگری و بیقیدی مد شده بود. یکی ریشش رو نمیتراشید، یکی موشش شونه نمیکرد، یکی ماه به ماه حموم نمیکرد که بیقید جلوه کنه. من همیشه با این چیزا مخالف بودم، چون همیشه لباس تمیز میپوشیدم. عده‌ای فکر میکردن که خیلی زندگی شاهانه‌ای دارم. من هیچ وقت سمت مواد مخدر نرفتم. حتی وقتی قرص مسکنم که مصرف میکنم، به قول حمیدی سرم دبار میگیره. یعنی گیج میره. جاهایی بودم که دوستان نزدیکم تریاک میکشیدن و من لب نزدم. پیش اومده با نادرپور، اخوان و تقیه مدرسی نویسنده به تریاک خونه هم رفتیم. اما لب نزدم. خب من رفیق حجره و گرمابه و گلستان بودم. به هر جا بچه‌ها میرفتن باهاشون میرفتم. جالبه در جوونی هم با اینکه ریش نداشتم حالت شیخی داشتم و هر جا میرفتم اینا منو مینداختن جلو. اینکه چرا سمت اعتیاد نرفتم، من همیشه به قول امروزی‌ها تفریحات سالم و این کارا کردم. مثلا بیلیارد یا دیدار هر روزه شهریار باعث میشد که من همه چیزو فراموش کنم. من گلکاری میکردم، کبوتر نگه می‌داشتم و فلان کارو میکردم. این کارا جز اینکه کنجکاوی منو ارضا میکرد، پناهگاه من بود، درمان من بود. هنوزم برای اینکه بتونم خودم رو تحمل کنم، خودمو با تلویزیون و کپی کردن CD برای این و اون مشغول میکنم. ضمن اینکه همیشه ترس داشتم با مصرف الکل و افیون شعرم دیگه مال خودم نباشه و اثر این چیزا باشه. خیلی از این قضیه ترس داشتم. سایه میگه یه فیلمی بود که شاید 60 سال پیش این فیلمو تو سینما رکس لاله‌زار دیدم. نه اسم فیلم یادمه، نه موضوع فیلم، نه هنرپیشه‌اش یادمه. اما یه صحنه‌اش یادمه و برای من خیلی درس بود. من خیلی نکته‌های هنری رو از این چیزا یاد گرفتم که ظاهراً ربطی به درس هنری نداره. یه دختری میره به یه مؤسسه هنری مراجعه میکنه که هنرپیشه بشه. میشینه با مدیر مؤسسه صحبت میکنه. مدیر بهش میگه که من باید ببینم که تو چقدر فوتوژنیک هستی و این شکل و شمایل و قد و بالا برای تماشاچی چقدر جلب توجه میکنه. بعد قرار میذارن که دختره راه بیفته تو خیابون و مدیرم دنبالش حرکت کنه. حالا دختره کت و دامن پوشیده و کیف به دست داره و راه میره. دوربین از روبرو نشون میده این خانم داره راه میره و از پشتم نشون میده که مردم دارن میان. هر کدوم از مردم مشغول کار خودشون هستن و هیچ کسی بهش نگاه خاصی نمیکنه. بعد دوباره دوربین از پشت نشون میده. این بار هر کی رد میشه با تعجب به زنه نگاه میکنه. بعد مدیر رو نشون میده که میخواد بدو بره به سمت خانم که بگه استخدامت میکنه. وقتی مدیر میرسه به این خانم، دوربین دوباره از روبرو نشونش میده و معلوم میشه که خانم خیلی شیک پوش، کت و دامن پوشیده و کیف به دست
داره راه میره ولی با صورت شکلک در میاره. این یعنی وقتی مردم به طور عادی بهتون توجه نمیکنن، شکلک در بیارین. چون باید خیلی زیبا باشین، خیلی اندام موزون داشته باشین، خیلی خوش حرکت باشین که بتونید جلب توجه بکنید. ولی با شکلک در آوردن خیلی راحته. من اونجا متوجه شدم چقدر راحته با شکلک جلب توجه کردن و متوجه شدم که چقدر دوستای ما دارن با شکلک در آوردن برای خودشون شهرت درست میکنن. بعد از شنیدن این خاطرات ابتهاج، من خودم به شخصه تو سال 5 ابتدایی یه معلم سختگیری داشتم که الان وقتی یاد برخی از حرفاش میافتم منو بیشتر به فکر فرو میبره. اسمش رو هیچ وقت فراموش نمیکنم، آقای جلیلی. یه معلم محافظه‌کار سختگیر با اون لهجه شیرین آذریش. مثلا به جای کلمه اکسیژن میگفت اکسیژن. این بنده خدا در حین سادگی و عریانی درس بزرگی داشته به ما دانش آموزای کوچیکش میداده. میگفت نیاز نیست واسه جلب توجه زنگ آخر یا موقع تعطیلی مدرسه با همدیگه دعوا کنید و به هم آسیب برسونید. اگه نیتتون جلب توجه کردن و گدایی نگاه دیگرانه، کار راحت‌تری هست. تو خیابون شلوارتون رو بکشید پایین. بیشتر جلب توجه میکنید. ما اون روز به این جمله میخندیدیم. ولی در اصل و به صورت غیر مستقیم برخی از بزرگان ادبیات و هنرمون از روش‌های مختلف جلب توجه میکردن. حالا به چه قیمت و چه بهایی؟ متاسفانه بعضیاشون بهای اون جلب توجه کردنها رو با سلامتی و جوونی و جون خودشون دادن. به نظر شما این همه حجم از اعتیاد در اون دوران فقط به خاطر متفاوت دیده شدن بوده یا دلایل پشت پرده دیگه‌ای هم داشته؟ مثلا در مورد شعرا دلیل دیگه‌ای هم میتونسته داشته باشه؟ خاطرم است خیلی سال پیش دوستان جوون و شاعرم آخر هفته تو ویلا دور هم جمع می‌شدن. به قول خودشون علف می‌کشیدن و تو اون حالت نشئگی شعر میگفتن. روز بعد شعراشون رو میآوردن براشون ویرایش میکردن. تو اون حالت خلسه در واقع ضمیر ناخودآگاهشون به شعر میومد و محرمانه میگم برخی از اشعارشون خیلی ناب و شنیدنی بود ولی فارغ از حالت عادی و نرمال شاعرش. اما خب در دیگر هنرها نمیشه این همه سرمست و سر به هوا اثر ناب آفرید. و دلیلی هم که سایه برای دوری از مخدرها مطرح میکنه ترسش از همینه که مبادا اشعارش درگیر اون ناخودآگاه بشه و یک دستی و وزن همیشگی دیگر اشعارش رو نداشته باشه. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم. مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون در میون بگذارید. نظرها و کامنت های شما باعث دلگرمی ما میشه. اگه موضوع یا مطلبی دارید که دوست دارید توسط ما اجرا بشه، با ما در ارتباط باشین. باز هم به دیدن ما بیایید. تا یک ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.